سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. روزتون بخیر باشه. با چهارمین ویدیو از مجموعه آموزش اکسل در خدمت شما هستم. همونطور که ملاحظه کردین تا اینجا بیشتر مقدمات و چیزهایی که نیاز بود و براتون آموزش دادیم. از این قسمت میخوایم به طور عملی کار با اکسل شروع بکنیم. در ابتدا کار با کاربرگاه رو بهتون نشون میدم. چطور یه فایل اکسل رو باز کنید، چطور یه فایل اکسل رو سیو بکنید و چطور داده‌های اولیه رو وارد بکنید و با بخش اول قالب بندی سلول ها یا همون فرمت سل در خدمت شما هستم که یه جدول ساده و زیبا رو بتونید طراحی کنید. اگر آموزش قبلی ما رو ندیدید و خصوصا اگه تازه با اکسل آشنا شدین، به شما پیشنهاد میکنم که حتما آموزش قبلی رو هم ببینید که لینکش رو در انتهای ویدیو قرار میدم و خیلی راحت میتونید به پلیلیست ما دسترسی پیدا کنید. بریم که آموزش داشته باشیم. دوستان سلام و درود مجدد. شما وقتی برای اولین بار نرم افزار اکسل رو باز میکنید با یه ورکبوک خالی در واقع روبرو هستیم. حالا ما فرض میکنیم که من الان هیچ کاری روش انجام ندادم و به شما پیشنهاد میکنم اولین کاری که میکنید فایلتون رو سیو بکنید که از همون اول فایلتون رو یه موقعی به هر دلیلی از دست ندید. من الان یه ذره محیط کاری رو زوم میکنم و شما چه الان چه در آینده هر وقت بخواید کار کنید یا باید دکمه سیو این بالا رو بزنید که دم دست خیلی سریعه که راه حل سریعترش هم همزمان دکمه کنترل به اضافه اس رو فشار بدین همین کارو میکنه. الان چون من اینو هیچ جا سیو نکردم یا به محض اینکه اینو فشار بدم شما میبینید میمیره توی منوی سیو است که حالا میگم از راه دومش چطوریه که باز به همینجا میرسیم. ولی دفعه بعد که شما اینو سیو بکنید اتفاقی که میفته شما به محض فشار دادن این یا کنترل اس هیچ چیز خاص نمیبینید به جز اینکه فقط فایل به آخرین ورژنش همونجا سیو میشه. شما همینطور میتونید روی منوی فایل کلیک کنید و دکمه سیو رو بزنید. بازم این هم مثل همون دکمه بالا میمونه. دفعه اول شما رو میبره به اینکه کجا میخواین اون رو سیو کنید ولی دفعه های بعد عکس العمل خاصی نمیبینید و فایل سیو میکنه. الان من چه روی دکمه سیو کلیک کنم چه روی سیو از شما با این محیط رو میشین. این قسمت بالا که برای سیو آنلاین تو محیط واندرایو و اینا هست کاری باش نداریم. شما دکمه براوز رو کلیک میکنین. ازتون میپرسه که کجا میخواید اینو سیو بکنین. من حالا مثلا پوشه داکیومنت خودم رو انتخاب میکنم. شما میتونید درایو های دیگه‌تون یا هر چیزی که مد نظرتون هست که بازم بهتون توصیه میکنم تو درایو سی که معمولا ویندوز نصب این کارو نکنید که اگر برداری ویندوزتون از بین رفت و خواستین دوباره نصب بکنید فایلتون از بین نره. حالا من برای چون تست هست تو همین داکیومنت سیو میکنم. اسم فایل انتخاب میکنین. مثلا من میزنم تست فایل و پسوندم من نمیخوام بهش بدم، یعنی به طور پیش‌فرض تو اکسل 2019 که اصلا با پسوند SX سیوش میکنه که پسوند استاندارد هست. ولی حالا برای اینکه بیشتر آشنا بشید حالا تنظیمات حرفه‌ای تر هم داره که اگه نیاز شد بعدا بهتون آموزش میدم. شما اینجا که کلیک بکنید انواع نوع‌هایی که میتونید این فایل سیو بکنید براتون میاره که بیشترشون برای کارهای حرفه‌ای هست مثلا CSV که برای کارهای ورود و ذخیره داده و انتقالش به پایگاه داده ها این استفاده میشه. مثل نمیدونم CSV های معمولی یا اینکه حتی شما این نکته خیلی مهمی هست اگه مثل من ورژن 2019 یا حتی 2021 که الان اومده رو داریم و میخواین اینو برای کسی ذخیره بکنید که میدونید مثلا اکسل 2003 قدیمی رو سیو داره یا اینکه حالا ورژن قبلی، اینجا میتونید اکسل 2003 رو انتخاب بکنید که البته یه سری فرمت ها که توی اکسل حرفه‌ای و پیشرفته مثلا ترازبندی اون حالتایی که رو فایلتون اعمال میکنید حالت بصری جدید دیگه اینا وقتی شما به حالت قدیمی سیو بکنید برای اون دوستتون قابل دسترس نخواهد بود. اما فقط فایدهش اینه که حداقل میتونه فایل رو اوپن بکنه. مگر شما اگر با ورژن فعلی که همین بالا هستش سیوش بکنید در سیستم اون دوستتون با پیام خطا مواجه میشید و فایل رو نمیتونه باز بکنه. حالا فرمت دیگه مثل PDF و اینا هم داریم که خودتون سر فرصت نگاه بکنید. زیادم الان به کارتون نمیاد. من همین رو سیو میکنم
این الان در همون مسیر سیو شد و دقت کنید این بالا از بوک XLSX تبدیل شد به تست فایل و اون فایلی که شما سیو کردین عنوان اینجا تغییر کرد. و این به بعد دیگه هر وقت که من سیو بالا رو کلیک کنم یا همینجوری دکمه کنترل سیو مثل همین که من زدم، شما میبینید چیزی مشاهده نمی‌کنید، فقط فایل همونجا سیو شده. خب شما همینطوری که مشاهده میکنید اولین شیت رو براتون اکسل اتوماتیک در واقع ایجاد کرده که شیت 1 هست. ما همین الان میتونیم روی این کلیک کنیم، یعنی دبل کلیک میکنم با موس، میبینید که حالت انتخاب پیدا میکنه. من مثلا میزنم اینم کاربرگ نمونه. شما هر اسمی که مناسب کارتون هستش براش انتخاب میکنید و همینطور شیت جدید هم که با مثبت ایجاد کنید مثلا میتونید بزنید کاربرگ 2. میگم دقیقاً به اسم اون کاری که شما قراره مثلا فرض کنید اینجا دارین اطلاعات حسابداری وارد میکنید، میدونید حسابداری اونجا مثلا نمودارشه، یه چیزی که خودتون بعداً بشناسید. وقتی که تعداد شیت‌ها زیاد میشه راحت شناسایی کنید با این اسمی که اینجا هست و انتخابش بکنید. خب شما در منوی هوم که تو بخش قبلی باش به طور مختصر آشنا شدین، یه بخشی دارید مثل نرم افزار مایکروسافت ورد و هر نرم افزار دیگه برای کار بصری هست. حالا ما تو این بخش از آموزش کاری با محاسبات فعلا نداریم. فرض بکنید من اینجا الان میخوام یه جدول درست کنم. مثلا اینجا من میذارم ستون 1 در کنارش ستون 2 و الی آخر. و دقت داشته باشید که اکسل یه هوشمندی هایی داره. شما وقتی که این دوتا سلول رو که دوتا شماره بهش دادین انتخاب کردین، یک حالت به علاوه کوچیک وقتی گوشه سلول میایم براتون ایجاد میکنه که اگر اون رو بکشید میبینید خودش این راهنمای پایین هم داره نشون میده ستونا رو با همون اسم میاره ولی یه شمارهش اضافه میکنه. فرض بر این میگه که شما 1 و 2 رو معنیدار دادید و وقتی من اینجا رو رها کنم نکنید تا ستون 5 رو براتون درست کرد. حالا فرض کنید اینجا هم ردیف میخوام وارد کنم، ردیف 1 ردیف 2 و باز هم به همون شکل. حالا این سری مربع پایین رو وقتی با موس نگه می‌دارید به سمت پایین میکشید. الان میبینید یه حالت جدول 5x5 ایجاد شد. حالا هر چیزی شما میگم حتی مثل ورد میتونید اینجا برای خودتون تایپ بکنید، ما کاری نداریم. دومین چیزی که باش کار دارید باز مثل بقیه نرم افزارها حالت بصری هست. شما حالا اینه که میبینید انتخاب کردین فونتش رو میخواین عوض کنین، از این جایی که نوشته منوی فونت رو انتخاب میکنید. حالا مثلا اگه بخواید از این فونت فارسی استفاده بکنید مثلا مثل بیمیترا اون انتخاب میکنید و میبینید نوشته هاتون فونتاش تغییر کردش. همینطور خیلی راحت اینجا میتونید فونت سایز فونتتون رو یا در واقع تایپ بکنید. مثلا من میزنم 16 و دکمه اینتر رو بزنید، یا اینکه میتونید از منوی کشویی یا سری سایزهای پیش تعریف شده رو انتخاب بکنید که با اینم کاری نداریم. همینطور این دوتا شکلی که نمایه‌ای که اینجا میبینید، یا یکی میبینید آیه بزرگه با فلش به سمت بالا و یکی به سمت پایین، یعنی مرحله این فونت‌ها رو یه دونه میبره بالا یه دونه میبره پایین اگه بخواید سریعتر به نتیجه برسید. همینطور وقتی شما مثلا فونت‌ها رو بزرگ میکنید ممکنه که همخوانی با این خونه ها نداشته باشه. شما میدونید وسط محیط دوتا ستون در این قسمت بالا بغل لیبلاشون وقتی با موس میبینید تغییر شکل میده، یعنی میتونید اینو تغییرش بده، بزرگش کنید یا کوچیکش کنید. و نکته خوبی که وجود داره وقتی شما مثلا میخواین یه جدول منظم انتخاب کنید میتونید با موس بازم روی نمایه و نه جای دیگه اینجا همه رو با هم دیگه انتخاب بکنید و وقتی با موس میایین اولین رو تغییر حالت میدین همه رو به صورت مساوی به اندازه همون ستون اول براتون تغییر میده سایزشو. همینطوری مثلا برای ردیفا باید حتما همه رو با هم انتخاب کنید و اولی رو که جابجا بکنید همه رو با هم دیگه براتون تغییر میده. خب حالا مجدد من اونایی که میخوام رو تغییرات اعمال کنم و با هم انتخاب میکنم با موس. اگر این اولی رو بزنید هم نمادی که تو نرم افزارهای مختلف همیشه به اسم بولد شناخته میشه، اینا رو به صورت توپر و پررنگ در میاره.
نماد ایتالیک اینا رو به صورت مورب در میاره. حالا اینا رو میتونید ترکیبی هم دیگه انجام بدین. من دارم چون تست میکنم یکی یکی میزنم، میتونید همه رو ترکیبی انجام بدید. دوباره که روش کلیک بکنید نماد آندرلاین رو دارین که زیر اونا خط میندازه، یه چیزی شبیه مثل لینک و اینا میشه که جایی مختلفی برای شما کاربرد داره. و مهمتر از اون وقتی شما جدول دارین طراحی میکنید، این نمایی که حالت شکل میبینید یه جدول کوچیک داره، منوی کناریشو که انتخاب بکنین انواع حالت‌ها رو میتونید برای جدولتون انتخاب کنید. همونطور که میبینید مثلا توی باتن بوردر یعنی فقط میاد توی این جدول انتهای جدول براتون یه خطی ایجاد میکنه. همینطور حالت مختلف فقط چپ راست. ولی اگر شما بخواید تمام خونه ها رو براتون حالت یک جدول انتخاب کنه، آل بوردر رو میزنید که همینطور که میبینید تمام اینا رو به صورت یک جدول براتون در آورد. حالا این علاوه بر اینکه حالت بصری شما دارید این رو نگاه میکنید، فرقش چیه؟ شما اگه دکمه کنترل پی رو فشار بدین یا همینطور از منوی فایل پرینت رو انتخاب بکنید، یه نمایشی از اون چیزی که رو پرینتر قرار براتون چاپ بشه نشون بده. میبینید که بقیه سلولار که شما رو تصویر میدیدین در حالت چاپ نمیان، فقط اونایی که شما بوردر براشون ایجاد کردین مثل این یا بعداً بهتون نشون میدم رنگ براشون انتخاب کرده باشین، اونا رو فرض بر این میذاره که شما میخواید پرینت کنه و خیلی زیبا براتون انتخاب میکنه. این پیشنمایش چاپ هست. خب من دوباره بک رو میزنم اینجا. دوستان قبل از اینکه ادامه آموزش رو داشته باشیم، برای اینکه افراد بیشتری بتونن توی یوتیوب به این ویدیوها دسترسی پیدا کنن، حتما این ویدیو رو لایک بکنید. اگر سوالی دارید حتما در قسمت کامنت ها بگذارید تا من بهشون پاسخ بدم، و اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردیم حتما این کار رو انجام بدید و زنگوله رو حالت آل قرار بدین تا به محض تولید ویدیوهای جدید بتونید به اونها دسترسی داشته باشید. میریم ادامه آموزش داشته باشیم. خب امکان دیگه ای که برای شما وجود داره اینه که بتونید پس زمینه سلول‌ها رو چه برای نمایش چه برای چاپ تغییر رنگ بدین. این دو قسمت رو توجه کنید. دوستانی که تازه با اکسل آشنا میشن یه ذره این دوتا رو با هم دیگه اشتباه میکنن که البته توی بقیه مجموعه آفیس هم همین نمایه‌ها رو داریم. من میخوام الان فقط پس زمینه ستون‌هامو تغییر رنگ بدم. این نکنید حالت شابلونی که اینجا داره خودش زده فیل کالر، وقتی کلیک میکنید روش اون رنگی که میخواین چه حالت رنگ‌های پیش‌فرضی که اینجا برای شما قرار داده، چه در حالت مور کالر که رنگ‌های بیشتری رو، چه در حالت استاندارد چه در حالت دیگه خیلی پیشرفته‌تر اون به صورت RGB میتونید انتخاب بکنید. حالا من میخوام اصلا اون رنگ‌های پیش‌فرض استفاده بکنم، این رنگ رو برای ستون رو انتخاب بکنم. همینطوری مثلا این خونه ها رو میخوام به عنوان ردیف مثلا تبدیلشون کنم به رنگ مثلا زرد رنگ. خب این شد برای این. اما اگه بخواید شما متن اونها رو تغییر رنگ بدین، این بغلی هستش که علامت A زده یعنی فونت کالر. میام مثلا یه رنگ متناسب اون که حالا در همین مشکی بهترین حالتش بود، حالا میام میگیریم مثلا سرمه‌ای پررنگ میکنم. پس این هم شد برای چی؟ تغییر رنگ فونت ها. این هم میذارم مثلا حالت قرمز. خب حالت بعدی که خیلی توی زیبایی طراحی شما نقش داره، این 6 نمایه هست که به قول معروف میتونید شما نوشته هاتون رو همونطور که خودش کاملا معلومه حالت وسط چین بکنید. بعد ستونه که میخواین انتخاب بکنید حالت وسط چین رو انتخاب کنید. حالا اگر که ستوناتون بزرگ بودش که من مثلا اینجا بهتون نشون بدم، میبینید نوشته میفته پایین، اینا رو که انتخاب کردیم بعد این حالت بالا فعال کن، یعنی از بالا به پایین هم تراز بکنه. این هم پس شد خیلی ساده برای تراز کردن. بخش بعدی که ما اینجا داریم حالتایی هستش که تو رفتگی ایجاد میکنه. حالا وقتی متن بزرگ داشته باشین معلوم میشه، انگار یه تپ میزنید یه مقداری جلوتر شروع میشه. مثلا اگه یه بار اینو کلیک بکنم این متن میاد جلوتر، که حالا من نمیخوام دوباره میخوام برش کردم به اون حالتی که بوده. فکر کنیم مثلا اینجا اشتباه کرده باشین و نمیخواین از اون بالا تغییر بدین، اینجا یه دکمه سری برای آندو دارین که همون کنترل زدم هست. هر وقت بزنید نکنین حالت رو برمیگرده به همون حالتی که داشتین تا یه تعداد زیادی رو ذخیره میکنه. همچنین حالت دیگه که این بالا دارین به این نمایه کوچیک فلششون که انتخاب بکنید،
حالت نشون دادن فونت ها توی جدول هستش که این هم خیلی برای زیبایی کار میتونید استفاده کنید. مثلا همین حالت AB همونجور که عکسش داره نشون میده فلش موربه، خونه‌های شما رو میبینید به صورت مورب نشون میده. یا اینکه بعضی از اینا مثلا برای حروف فارسی خیلی کاربرد نداره، ولی مثلا این بیشتر به درد حروف انگلیسی میخوره. اما این حالت rotate text up این بیشتر خیلی تو جدول استفاده میشه، جدولی که میخوام به صورت زیبا نشون بدم و ستون زیادی داره جهت رو عوض میکنه. و بقیه مدلش که میگم حالا یکی که میتونید برای خودتون امتحان بکنید. و مهمتر از همه اینکه شما وقتی دارید فارسی تایپ میکنید، حالا اینجا الان مشکلی نیست، ولی اگر که یه متن طولانی داشته باشین خصوصا فارسی و انگلیسی با هم قاطی باشه، شما میبینید که چیدمان اونا رو براتون بد نشون میده. مثلا من اینجا بذارید یه دونه بزنم که ببینید تست چیدمان فارسی. حالا اینا به طور هوشمند خودش درست 8 ساعت، ولی بعضی وقتا خصوصا تو ورژن پایین‌تر اینا ممکنه که به هم ریخته بشه. شما اینجا یه دکمه کوچیک دارین که جهت left to right یا right to left تکست رو میتونید ازش انتخاب کنید. حالت کانتکست یعنی همون که خودش تشخیص میده اصلا فارسی یا انگلیسی بودن. اگر حالت بخواید فارسی حتما تو نوشتهتون به صورت فارسی و ایرانی بنویسید right to left رو باید انتخاب کنید که خب نتیجه الان همین بود. اما اگر انگلیسی باشه left to right که میبینید حالت پیش‌فرض و اگر که هوشمند شناسایی نشده بود اینجوری بود، برعکس براتون میاد. تست آورده آخر فارسی رو آورده عقب چون به صورت انگلیسیه، ولی من دوباره اینو میذارم روی right to left که بهترین حالتشه برای فارسی که مطمئن باشین درست داره جهت‌ها رو براتون انجام میده. همچنین گزینه بعدی که برای خیلی کارها شما در عمل بهش نیاز پیدا میکنید حالت رپ تکست هست. ببینید شما الان این ستون رو من کوچیکش میکنم چون در خونه بغلیش خالیه، اینو انداخته روی این. ولی شما فرض کنید اینجا همه خونه هاتون پره و عملا دیگه نصف این متن رو نمیبینید. برای اینکه چه تو پرینت چه حالت نمایش اینجا بتونید تمام اینو داشته باشید، شما حالت رپ تکست رو که فعال بکنید اینو میشکونه توی خطهای مختلف. حالا چون فضای این در واقع ردیف ما کوچیک هستش، وقتی بزرگش کنم شما متوجه میشید که چطور انجام میده این کارو. میبینید تا اون حدی که اون فونت و اون عرض شما بهتون اجازه میده اینا رو شکون به 3 تا خط. و مگه یه ذره اینو بزرگترش کنم میبینید 2 تا خط شد. اینم توی جدول سازی و حالت نمایشی خیلی به کارتون میاد. و حالت بعدی هم که توی طراحی جدولا به کارتون میاد اینه که 2 تا سلول یا هر چند تا که سلول نیاز باشه رو با هم ادغام بکنید. شما مثلا اینو میزنید مثلا سر تیتر و این پایینی ها رو مثلا میزنم عنوان 1 و عنوان 2. حالا این سرتیتر میخواد در واقع توی جدول بالای این دوتا قرار بگیره دیگه. شما این دوتا رو با هم انتخاب میکنید، دکمه مرج رو میزنید، میبینید که در واقع اگر رنگش کنم بهتر معلوم میشه. این دوتا رو یه رنگ دیگه میکنم که متفاوت باشه و همه اینا رو جدول میکنم تا شما کاملا ببینید چی شد. میبینید این هم خیلی جا به کارتون میاد. و حالا اگر همین خونه رو انتخابش بکنید، دوباره همین گزینه بالا رو بزنید و آن مرجش بکنید، اینو از اون حالت در میاره به حالت خونه‌های معمولی، در واقع دوباره تبدیلش میکنه. اینو بک میزنم و هم برای این منوها هر جا که شما دیدید یه حالت فلش کوچولو این گوشه هاشون قرار داره، یعنی که اضافه بر این تنظیمات کلی که در اختیار شما هست یه سری تنظیمات حرفه‌ای تر هم داره. مثلا برای الاینمنت من بزنم میبینید که یه منوی باز میکنه، انواع حالت‌ها رو داره که حالا بیشترش با همین بالا هم شما میتونید انجام بدید، ولی اینجا هم میتونید به طور حرفه‌ای تر انجام بدید. همینطور برای قسمت فونت که دقت کنید در واقع همه اینا رو میاره توی بخش
فرمت سلز، این فونتش بود، اون الاینمنتش بود، بغلیش مال بوردر هست که اینجا انتخاب کرده بودم و یه سری بخشای دیگه که حالا تو قسمت‌های دیگه براتون توضیح میدم. هر کدومشون یه ویدیویی میشه که دیگه نمیخوام این ویدیو بیشتر از این طولانی بشه. و در انتها نکته که برای این ویدیو به نظرم میرسه که کافی باشه اینه که شما اگر یه خونه ای رو مثلا همین عنوان یک رو میخواین کپی پیست کنین، علاوه بر این که میتونید با دکمه های کنترل S و کنترل V و اینا انجام بدید، میتونید اینجا کپی رو انتخاب بکنید. میبینید حالا گزینه پیست هم فعال شد. مثلا تو خونه بعدی میزنم پیستش میکنم. اینا دقیقا به همون شکلی براتون کپی کرد با همون فرمت که حالا خود این فرمت و اینا هم یه بحث پیچیده ای داره که یه مقداری زمان میخواد. بعدا در ویدیو بعدی به شما توضیح میدم. فقط اینم خدمتتون عرض بکنم این بخش اول در واقع آموزش کار با سلول ها بودش و ما صرفا داشتیم حالت جدول و متن استفاده میکردیم. اگر شما قرار باشه کار محاسباتی اینو انجام بدید، حتما باید یه تنظیمات دیگه ای رو در واقع اعمال بکنید که در ویدیوی بعد با من همراه باشین براتون توضیح میدم.